بینای اساسی آن 24 آشنا و دو بینای دیگری که از طرف آن هست. Kawabina, ja wam muzyku zagrają, здесь нравится. یعنی سالهای 1951 54 در همین خانه. البته که امروز شرکت شاهتور سلام علیکم دوستان عزیز، بازم شرکت شاهتور در خدمت ما و شما. اشتباه که شما میدانید هر شنبه یک شنبه تماشای شهر زیبایمان دوشنبه. البته که امروز روز کودک ها، عید کودک ها است. بسیار کودک ها در ماشین ما یعنی در اتوبوس ما هستند. یک جای تماشای شهر دوشنبه. چی گفتن این شما؟ بانوی زیبا. البته که این بانوی زیبا را بلدند تمام جای تاریخی شهر ما را یک تا به شما فهماندهی میکنم. من راهبر شما میشم، کوشش میکنم که همه موضوعهای تاریخی شهر دوشنبه را با شما خوب فهمانده دهم. سربلند باشید، یک جای دیدن میکنید. در سالهای 80 ساخته شدند و این اولین بیناهای بلند آشیانه در حدود شهر ما میباشند که تقریبا 12 آشیانه را در بر میگیرند. آدمان میگویند که در همان بحر قیراقون شاید که آبخیزی شده باشد و مردم قیراقون به این منطقه آمده باشند، از همین سبب خانه های قیراقون نامیدند، ولی در اصل همین نامگذاری خانه های قیراقون تا به حال معلوم نیست. یعنی از زمان های پیش در زبان مردم شهر دوشنبه یعنی ساکنان شهر دوشنبه همین گونه خانه های قیراقون آمده ایستاده است، ولی اصل این موضوع معین نشده است تا به حال. گزاری بعد از خاطر 100 سالگی خود استاد صدرالدین عینی. استاد صدرالدین عینی سالهای 1951 54 در همین خانه زندگی کرده است. بعد از وقتی استاد عائله او همسر او نیز در همین خانه یک چند مدت زندگی کرده، ولی اساساً نصف زیاد عمر صدرالدین عینی در شهر سمرقند گذشته است. قسمت باشد یعنی از طرف چپ ما باز یک ویدئوی با حشمت که سفید پیشتر دیده است. این مهمانخانه صفا دوشنبه می باشد که 20 آگوست سال 2021 از طرف پیشوای ملت و رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی گشوده است. صفا هتل دوشنبه این یکی از بناهای بلند آشیانه در حدود جمهوری دوشنبه میباشد، در حدود شهر دوشنبه میباشد که تقریبا 13 آشیانه را در بر میگیرد. 12 آشیانه آن برای مهمانان رسمی که از خارج میآیند پیش بینی گردیده است و صفا هتل دارای 4 ستاره میباشد. بینایی که ما نزدیک شده ایستادیم اولین دانشکده پداگوژی در حدود شهر دوشنبه باشد. آن درازی دارد. قسمت پایانی آن 30 متر و قسمت بالایی مجموعه استقلال تقریبا 91 متر در بر میگیرد. اینها رمزی میباشد به خاطر چی 91 سی به خاطر آنه که 30 سالگی استقلالیت را نشان میدهد. 91 باشد این به خاطر آن است که ما سال 1991 استقلالیت خود را به دست آوردیم، از همین سبب 91 متر را در بر می‌گیرد. بعدا در بالای آن شما تاج را می‌بینید. این تاج تقریبا 8 متر درازی دارد و از متل مخصوص که با نام تیتان هست یعنی ساخته شده است. این بینا و این مجموعه خیلی یعنی گذاشته میشه و این برای پیغام شادی تازه یعنی ابوالقاسم داودی نامگذاری کرده. بعدا باشد ما چایخانه راحت رو می‌بینیم. این چایخانه راحت سال 1958 شده کرده و این بینا یکی از بیناهای قدیمی‌ترین در حدود شهر دوشنبه باشد و در زمان چایخانه برای مسافران مدفع شده میشه تا مسافران با همدیگر جمع آیند و مصلحت‌ها کنند و به جان‌ها نیز مصلحت‌ها دهند. یعنی میگوید که نصیحت گوش کن جانا که از جان دوست‌تر دارم. در همین جا همه وقت پیرانسالان جمع آمدند سر یک پیاله چای به جوانان مصلحت‌های گوناگون عاید زندگی می‌دادند.
ویدئوی نوی پارلمان است که اولین خشت آن سال 2019 از طرف پیشوای ملت و رئیس شهر دوشنبه گذاشته شده است. ویدئوی نوی پارلمان با دستگیری جمهوری خلقی چین یعنی خیتای ساخته شده است که این دوستی دو دولت را و این ویدئو باشد از طرف جمهوری خلقی چین یعنی با دستگیری آن ساخته شده است که این دوستی دو خلقها را باز هم زیادتر می‌کند. یعنی این بنا نشان دهنده راه بزرگ ابریشم است که راه بزرگ ابریشم در اصل ویدئوی پیش از میلادی پیدا کرده است که تقریبا 2000 و بنای اساسی آن 24 آشیانه و دو بنای دیگری که از طرف آن هست 18 آشیانه میباشد. حالا این بنا افتتاح نگردیده است و ما امیدوار هستیم که در سالهای نزدیک یعنی در روزهای نزدیک این بنا افتتاح میگردد. از طرف چپ ما مرکز سودای تاجیکستان که با نام سوم نیز مشهور است یعنی نشان داده شده است و بنای سوم تقریبا خیلی جای گپ نیست. بیاین تماشا کنین حلاوت میکنید. باغ فرهنگی فراغتی به نام استاد رودکی در باغ پیشینه یعنی چبری که به نام ولادیمیر ایلیچ لنین بود ساخته شده است. در داخل این 58 کرسی و دارای 658 تا چراغک‌ها میباشد. خود منظره باغ استاد رودکی که چقدر زیبا در شب نشان داده شده است. بله از من یگان کمبودی دیده شده است از یا نه؟ بعضی موضوع ها رو کم پرتفتم عذر میخواهم چون که بسیار از موضوع ها از این طرف نشان داده شده است کم دریافت نکرده ایستادم. موضوع طرف چپ رو بیام از شما عذر میپرسم. این قسمت باشد میدان دوستی که همه مردم شهر دوشنبه آن را میدانند. میدان دوستی سال 1399 یعنی گشوده شده است و در همین میدان دوستی شما هیکل شاه اسماعیل سامانی را می‌بینید که تقریبا 13 متر درازی دارد و این هیکل به خاطر 1100 سالگی شهر دولت سامانیان ساخته شده است. یعنی دولت سامانیان اولین دولت متمرکز تاجیکان به حساب می رود که سالهای 875 و 999 با در بر می گیرد و اساسگذار این دولت نمیدانم کدامون ساعت و دل داره می آید ای جانی خسردمه بر لبم صد باره می آید ای یارم و ای یاری
من باشی از نزاکت گردم جان جان جانه قدکی رزا داریم در دست کوزه داریم قدکی رزا داریم در دست کوزه داریم و تو مگو مدختر عشقی دو روزه داریم جان جان جانه نلیوان چای خنچیک چایو مسکریم کبابینا یا موزیکو سگرایو دسن راویتانا نواسوکه نواسوکه što za nieba bez lune navastoke navastoke što za život bez čajkami što za život bez čajkami смотрят в мир, ради гостю, ради другу, здесь осолено не пить. На востоке, что за небо без луны. На востоке, что за жизнь без чайками, что за жизнь без чайками. سلام علیکم یک خرسک بزنیم زنده باشه تشکر دادرم تشکر تاجیکستان تختی ما تاجیکستان تاجی ما بالی ما پروازی ما اوجی ما معراجی ما سربلندا بوده ای خلای ناموسود کم زمین بوده ای در دلی ما بکنار با توی ارتای ما فراغان بوده ای جسمی پاکی ما توی ما تو را جان بوده ای با توی ارتای ما فراغان بوده ای جسمی پاکی ما توی ما تو را جان بوده ای در بر دلهای ماست غلغل افکن بلبلک چون گلی خارت عزیز بود هر خاری گلک در همه دنیا حبیب مهر و ماه و اختر است گرمتر مهری گله ماهی تو روشن‌تر است دلکشا روزی تو روزی استقلال ماست بال افشان پرچمت بال ما مال ماست دلکشا روزی تو روزی استقلال ماست بال افشان پرچمت بال ما مال ماست با دل و با جان تو را ما برابر میکنه پیش از این تاجی سر تاج بر سر میکنه با دل و با جان تو را ما برابر میکنه پیش از این تاجی سر تاج بر سر میکنه البته که امروز شرکت شاهتور روزی شنبه یک شنبه تماشای شهر دوشنبه امروز برای چی امروز گفتم که امروز روز کودکان این دادرکای عزیزی برای ببینید امروز روز کودکان که هست یک جای تماشا میکنیم دوشنبه را حرکت بکنیم